فهمیدم ارکان، فهمیدم. درست است. چی شده بصری؟ وقت شما قسم گفتین ما یک نفر ده حوزه مشناسم. برش گفتم که متوجه باشه. ده ای وضعیت قانون استانبول قدیره متهم به فرار دادن طفل میدانه. تو تشویش نکو، ما یک چاره پیدا خواهد کردم. زود برش خبر بدیم. نه حلش میکنم. ما اول برو ممی ثبت نام ازدواج انجام بتم. اوه شما امروز با پارک میرین دخترم؟ البته من دخترک مقبول مده گازک میشانم. همه تنیز جانم؟